سلام به همه، اینجا خانه گیتار ایرانه. شاید نشه گفت که یک ساز خوب ما رو تبدیل به یک گیتاریست حرفه‌ای میکنه، ولی قطعاً میشه گفت که یک ساز بد جلوی پیشرفت ما رو میگیره. این ویدیو راهنمای کاملیه برای همه اونایی که میخوان یک گیتار خوب بخرن. قبل از هر چیز بیاید یه نگاهی بندازیم به این ورقه‌های نازک چوب که دست من میبینید. اگه این ورقه‌های نازک به هم دیگه چسبیده شن و پرس شن، صفحه‌ای به وجود میاد که به اونها میگیم صفحه‌های لامینتی و گیتارهایی که با این صفحات بدنشون ساخته میشه بهشون میگیم گیتارهای لامینتی. و همینطور صفحه‌های دیگه‌ای وجود دارن که از چوب‌های یک تکه و یک پارچه هستن و گیتارهایی که با این صفحات ساخته میشن بهشون میگیم گیتارهای تمام چوب. بنابراین اولین نکته‌ای که در خرید گیتار ما باید بهش دقت کنیم نوع متریالی هست که در ساختار گیتار استفاده میشه. مهمترین قسمت گیتار در تولید صدا بدنه اون هستش که شامل صفحه رو، صفحه پشت و پهلوی گیتار میشه که در بین اینها باز هم مهمترین تاثیر رو در صدا صفحه روی گیتار داره که اگه این صفحه ها لامینتی باشن به علت اینکه بین لایه های اون از چسب استفاده شده رزونانس کمتری رو برای تولید صدا ایجاد میکنن و طبیعتا صدای ضعیفتری هستش و اگه این صفحات چوبی باشن صدای خیلی شفاف و بهتری دارن و البته قیمت ساز هم بیشتر میشه. در این بین بعضی از سازنده‌های گیتار و کمپانی‌ها وجود دارن که صفحه رو از چوب استفاده میکنن و قسمت‌های پشت و پهلوی گیتار رو از صفحات لامینتی استفاده میکنن که میتونه قیمت مناسبتری این سازها داشته باشه نسبت به سازهای تمام چوب. نکته‌ای که درباره این متریال ها ما باید بهش توجه کنیم اینه که در مورد سازهای تمام چوب با گذشت زمان و نوازندگی باشون صدای این سازها بهتر و پخته‌تر میشه، ولی این اتفاق در سازهای لامینتی نمیافته. نکته بعدی در خرید ساز شکل ظاهری اون هست که باید بدون رنگ پریدگی و زدگی باشه و همینطور اتصالات ساز که باید بدون درز باشه و کاملا به هم چسبیده شده باشن، به خصوص اتصالاتی مثل پاشنه گیتار و بریج گیتار. ولی در مورد سازهای استفاده شده بعضی از این رنگ پریدگی ها و زدگی ها ممکنه در صدای ساز تاثیر نداشته باشه و این سازها طبیعتاً قیمت مناسب تری نسبت به سازهای نو داره. مسئله بعدی و اساسی ترین اونها بحث استاندارد بودن گیتار هست که باید اندازه هایی که در ساخت گیتار استفاده میشه کاملا استاندارد و دقیق باشه. یکی از این اندازه ها فاصله بین فرد هاست که باید این فاصله ها کاملا دقیق باشه تا صدای درست نوت ها به گوشمون برسه تا باعث نشه که گوش موسیقی هایمون در دراز مدت آسیب ببینه. و اندازه بعدی فاصله بین سیم هاست که باید این فاصله ها کاملا با هم دیگه برابر باشه تا اکول نوازندگیمون در دراز مدت دچار آسیب نشه. قسمت بعدی که در خرید ساز باید بهش دقت کنیم دسته گیتارمون هست که باید شکل و فرمی داشته باشه که نوازندگی باهاش راحت باشه. همینطور باید دقت کنیم که دسته گیتارمون به سمت عقب یا جلو تاب نداشته باشه و ما برای اینکه بخوایم تاب دسته رو تشخیص بدیم میتونیم گیتار رو به این شکل بگیریم و به قسمت بالای صفحه انگشت گذاریمون نگاه کنیم و این نقطه رو با این نقطه تطبیق بدیم تا مشخص بشه که دسته گیتار تاب داره یا نه. که اگه دسته گیتار به سمت جلو تاب داشته باشه اکشن گیتار بالا میره و نوازندگی با اون گیتار خب طبیعتا سخت میشه و اگه دسته گیتار به سمت عقب تاب داشته باشه صدای فردهای گیتار صدای گزداری شنیده میشه. بحث بعدی اکشن گیتار هست که در ویدیوهای قبلی هم توضیح دادیم. خب میدونیم که به فاصله سیم ها تا بدنه گیتار میگیم اکشن که این اندازه باید استاندارد باشه که اگه این اندازه بالا باشه نوازندگی باش سخت‌تره و اگه این اندازه پایین‌تر باشه صدای گیتار صدای گزداری هستش. در گیتارهای فلامنکو اکشن پایین‌تر از گیتارهای کلاسیک هستش. این مسئله باعث میشه که وقتی ضربات قوی‌تر روی ساز اجرا می‌کنیم صدای گیتار گزدار شنیده میشه. برای مثال وقتی من این سیم رو در حالت عادی اجرا می‌کنم صدای کاملا عادی و بدون گزی رو میشنویم، ولی وقتی محکم‌تر و فورته‌تر اجرا می‌کنم صدای سیم ها گزدار شنیده میشه و این مسئله طبیعیه و جزئی از شخصیت صدای گیتارهای فلامنکو حساب میشه. در نهایت همه این مباحثی که گفته شد میتونه تخصصی باشه و بهتره حتما از یک فرد با تجربه‌ای که سالها نوازندگی کرده و سازهای مختلف داشته کمک بگیرید. توصیه میکنم ویدیو بعدی رو حتما ببینید که در مورد
انواع چوب‌هایی که در ساخت گیتار استفاده میشه و همچنین خاصیت صدایی اونها که میتونه کمک کنه تا گیتار مناسب سلیقتون رو انتخاب کنید. برامون بنویسید که شما موقع خرید ساز به چه نکاتی دقت میکنید.